سلام دوست گلم، حالت چطوره؟ خوبی؟ تمرین کردی؟ حروف الفبا رو کامل مسلط شدی؟ توی دفترت نوشتی اونا رو؟ برا من ارسال کردی یا نه؟ من دیدم تکلیفاتو. ببین، یکی به مامان بابا، یکی به معلمت هیچ وقت شما نمیتونی دروغ بگی و نباید دروغ بگی. درسته؟ میدونم که شما هم تمرین کردی. شوخی میکنم که اول جلسه یه انرژی بگیری بتونی آماده بشی برای درس جدیدمون و صحبت‌های جدید. اما قبلش بیا یه مروری بکنیم. به من بگو که این حرف صداش چیه؟ بلندتر بگو. بله، حرف و. این یکی رو بگو. بلند. ژ. درسته؟ این یکی چی بود؟ علامت بود. اسم روسیشو یادته؟ میدونم تکرار کردم، فقط گفتم شفایی. اما میدونی اسمش چی بود؟ میاخکی زناک، علامت نرمی. این یکی رو چی؟ تمرین کردی ببینی صداشو میتونی تولید بکنی؟ الان بگو. ای. تمرینش چی بود؟ گفتم یه خودکار بذار جلوی دهانت، بین دندانهای جلویی، سعی کن زبونو بدی عقب و بگی ای. در ترکیب با حروفی مثل ام و تی راحت تر میتونی بیانش بکنی. می تی. تمرین بکن، حتما میتونی این صدا رو تولید بکنی. دیگه این یکی رو هم بگو ببینیم بلدی یا نه. ظاهرش که متفاوت بود، توی زبان دیگه هم نداشتیم. یو. احسن، آفرین. این یکی چی؟ خیلیاتون رو دیده بودم قبلا توی پروفایل ها به جای حرف آر ازش استفاده میکردیم. آره برعکس نیست. توی روسی شما داری روسی میخونید چیه؟ یا. حتما اینجوری دونه به دونه تمرین بکنید، یادتون بمونه حروف الفبا، صداهاش، همه چی تو ذهنتون نقش ببنده. توی دفترت هم شروع بکن به نوشتن، کم کم دست خطت خوب میشه. اگر دست خطت خوب نیست نگران نباش. ما تمرین خطاطی نمی کنیم، ما میخوایم یاد بگیریم چجوری باید بنویسیم. به تمرکزمون کمک بکنه که بتونیم راحت تر، حالا از این به بعد که واژه‌ای یاد میگیریم، واژه ها رو به ذهنمون بسپاریم و کلا روی ساختار چیزایی که بهتون تدریس میشه بتونید تمرکز بیشتری داشته باشید. بریم سراغ درس جدیدمون. ما با حروف الفبای زبان روسی آشنا شدیم. صداهاش را هم شما شناختید و متوجه شدید که چه حرفی چه صدایی داره و به چه شکلی باید اون رو بخونید. من به شما گفتم که تقریبا توی زبان روسی ما هر چیزی رو که می‌نویسیم همون رو می‌خونیم. یه سری تغییرات آوایی توی همه زبان‌ها اتفاق میفته و معمولاً در راستای این هستش که شما بتونید یه واژه‌ای اگر تلفظ پیچیده‌ای داره راحت‌تر تلفظش بکنید. بتونید اون واژه رو به نحوی تلفظ بکنید که با واژه بعدی که قرار هست توی جمله شما بیان بشه، به قول خودمون زبونمون گیر نکنه، بتونیم واژه ها رو پشت سر هم بیانشون بکنیم. درسته؟ به اینا میگیم تغییرات آوایی. بحث آواشناسی یا فونتیکا کارش همین هستش. راجع به این موضوع یه سری چیزهایی که مهم هست رو من بهتون میگم، یه سری چیزهایی که اهمیت کمتری هم داره سریع میگم و ازشون میگذرم. خب برای که به هر حال بین شما ممکنه دانشجوی پادفک باشه و احتیاجی داشته باشه تمام اینها رو بدونه، ممکنه توی تست ها بیاد، ممکنه جای ازشون سوال بشه، اینها رو بدونید. اما کلا قواعد آواشناسی چیزایی هستن که شنیداری هستن. یعنی شما هر واژه‌ای رو که قرار هست یاد بگیرید یا هر جمله‌ای رو که قرار هستش یاد بگیرید باید خوب گوش بدید. صحبت کردن درست از شنیدن درست به دست میاد. اگر شما گوش هاتون رو تقویت بکنید، قدرت شنیدارتون رو تقویت بکنید، بچه چی کار میکنه؟ اگه شما بهش یه واژه‌ای رو اشتباه بگید اونم اشتباه میگه. اولش کلام شما رو خیلی درست متوجه نمیشه، شما هی یه واژه رو تکرار میکنید، اون یه چیز دیگه میگه، شما هم ذوق میکنید. درسته؟ بچه کوچیکو هممون دیدیم چجوری شروع میکنه به حرف زدن.
شما هر واژه‌ای که بهش میگی اون به یه نحو دیگه‌ای بیان میکنه. چرا؟ اون چیزی رو که میشنوه داره میگه. آواها هنوز درست براش جا نیفتاده. شما هم همینید. الان تازه داری زبان روسی رو یاد میگیرید. همون بچه 2 ساله شیرین زبونی هستید که تازه دارید واژه‌ها رو بیان میکنید. اوکی؟ پس هر چی که میشنوید رو سعی کنید تکرار کنید. چند بار تکرار کنید، چند بار گوش بدید. بعدش صدای خودتون رو ضبط کنید. دیگه آدم بالغ و عاقل هستید دیگه، بچه کوچیک که نیستید. خودتون هم 2 تا صدا رو کنار هم گوش بدید، میگید این چرا اینجوری گفت، من چرا اونجوری گفتم. موقعی که داریم میگیم خودمون متوجه نمیشیم که آیا داریم درست میگیم یا داریم اشتباه میگیم. خود من خیلی وقتا توی این ویدیوهایی که ضبط میکنم اشتباهاتی توی صحبت‌های من هست. بعدن توی ادیتش متوجه میشم اینجا رو اشتباه گفتم. حالا یا اشتباه فاحشیه مجبورم دوباره ویدیو بگیرم، یا اشتباهی هستش که میشه این رو اصلاحش کرد توی ویدیو. درسته؟ پس ما موقعی که داریم صحبت میکنیم خودمون متوجه اشتباهاتمون نیستیم. دقیقاً به همین دلیله که اشتباه گرفتن و ایراد گرفتن از دیگران برای ما خیلی راحته. به خاطر اینکه کنار نشستیم، خودمون مشغول هیچ کاری نیستیم، تمرکز کردیم، داریم حرفاشو گوش میدیم و اشتباهاشو متوجه میشیم. توی بحث مترجمی این زیاد پیش میاد. ما همکارای خودمون وقتی کنار هم دیگه قرار میگیریم، حالا توی فضایی چند نفر مترجم هستن، هممون اشکالای همدیگه رو متوجه میشیم. هممون هم اشتباه میکنیم با اینکه میدونیم درستش چیه. زبان مادریمون نیست. شاید بعد از 20 سال صحبت کردن مداوم به این زبان به سطحی برسیم که دیگه اشتباه نکنیم، اما به اون سطح نمیرسیم چون خود روزها هم اشتباه میکنه. صحبت کوتاهش بکنم، بریم سراغ بحث فونیتیکا یا بحث آواشناسی. توی زبان روسی بحث نرمی و سختی بحث بسیار مهمیه. بهتون گفتم وقتی ما توی زبانمون، توی در واقع حروف الفبای این زبان 2 تا علامت به اسم علامت نرمی و علامت سختی داریم، قطعاً بحث نرمی و سختی موضوع مهمی هستش توی این زبان. مصوت‌های زبان روسی رو شما نگاه بکنید. ما 10 تا مصوت داریم که به همین شکلی که میبینید نرم و سخت به شکل جفتی قرار میگیرن. آ، او، او، ای مصوت‌های سخت ما هستن. زیر اونها به عنوان معادل در نظر بگیرید یا، یو، یو، ی و ای. یه مقدار ریز بشیم تو موضوع میبینیم ای و ای فقط از نظر آوایی بحث نرمی و سختی رو دارن. اونو بذاریمش کنار. 5 تای دیگر رو، 5 جفت دیگر رو نگاه بکنید. آ، یا، او، یو. میبینید از ترکیب ایکراتکویه با اون مصوت سخت اولی مصوت نرم دومی ساخته میشه. متوجه شدید؟ یه سری حروف توی زبان روسی همیشه سختن، یه سری حروف همیشه نرمن. ایکراتکویه جزو حروفی هستش که همیشه نرمه. اینو یادتون باشه به عنوان اولین حرف همیشه نرمی که من به شما گفتم. پس ترکیب ایکراتکویه و آ، شما خودتون هم تلفظ بکنید، بگید آ. آ یه حرف سخت و ساده هستش، یهو صدا میاد بیرون و تموم میشه. اما یا، یا، یا یه مقداری نرمتر شد، راحتتر شد تلفظش. او، یو، او، یو. میبینید؟ او، یو، ی به همیشه. خب این بحث نرمی و سختی توی مصوت ها خیلی مختصر و مفید. 5 تا مصوت سخت داشتیم، 5 تا مصوت نرم. این رو باید به ذهنتون بسپارید. اما بحث نرمی و سختی فقط مختص مصوت ها نیستش. صامت ها هم توی زبان روسی نرم و سخت دارن که بهتون گفتم ایکراتکوی جزو صامت های همیشه نرم ما هستش. بعضی جاها ممکنه از ایکراتکوی به عنوان نیمه مصوت هم اسم ببرن، ما بهش کاری نداریم. صامت همیشه نرم ما هستش. اوکی. ما توی زبان فارسی یا حالا توی زبان‌های دیگه هم احتمال زیاد، توی زبان فارسی که میدونم داریم، توی زبان دیگه هم احتمال زیاد داریم.
اما این بحث نرمی و سختی توی زبانهای مختلف ممکنه اونقدی اهمیت نداشته باشه که توی زبان روسی اهمیت داره. توی زبان روسی ما واژه‌هایی داریم که اگر نرم تلفظ بکنیم یا سخت تلفظ بکنیم معنی کاملا متفاوتی پیدا میکنه. وای خسروی اینجوری که وحشتناکه. نه اونقدر وحشتناک نیست. شما توی جمله وقتی که اون رو دارید میبینید متوجه میشید. مثلا بهتون بگم واژه برات که آخرش هیچ علامت نرمی وجود نداره، به ت ختم شده، پس سخت هستش، به معنی برادر میشه. اگر آخرش یه میخکیزناک بذارین تلفظش میشه برات، تش نرم میشه مصدر فعل بردن. خب شما هیچ وقت برادر رو با بردن توی جمله که اشتباه نمیگیرید، درسته؟ توی کانتکست مشخصه ما داریم راجع به چی صحبت میکنیم. این قوانین بیشتر راجع به زمانی هستش که شما دارید در رابطه با واژه ها صحبت میکنید، جایی که داریم راجع به آموزش صحبت میکنیم. وگرنه توی متن شما حتی واژه‌ای که معنیش رو هم نمیدونید میتونید حدس بزنید با توجه به ساختار جمله، با توجه به اون موضوعی که توی اون پاراگراف، اون متن، اون جمله داره راجع بهش صحبت میشه. شما حتی واژه‌هایی که بلد نیستید رو هم میتونید حدس بزنید، چه برسه به اینکه حالا شما برات و برایت رو بدونید و بخواید توی جمله ببینید که کدوم یکیش استفاده شده. کاملا بحث واضحی است، پس اصلا نگرانش نباشید. اما بحث مهمیه، باید بهش دقت بکنید. ببینید ما توی زبان فارسی واژه لامپ بعد از ال، در واقع بعد از حرف لام ما الف اومده، لامپ، ولی گل ال در انتها اومده و عملا توی زبان فارسی این ال نرم هستش. صامت ها کجا بحث نرم و سختشون مطرح میشه؟ اگر ما علامت نرمی رو بعد از صامت ها داشته باشیم باید اون صامت رو نرم تلفظ بکنیم. ببینید بهتون گفتم این نرمی و سختی چیزی نیستش که ما به این راحتی بتونیم متوجهش حتی بشیم، چه برسه به اینکه بخوایم تلفظ بکنیم. اما چون توی قوانین صرف ما با اینا کار داریم، دقت بکنید ببینید چی دارم بهتون میگم. اگر ما علامت نرمی یا میخکیزناک رو بعد از هر صامتی داشته باشیم، اون صامت رو باید به شکل نرم تلفظ بکنیم. مثل همین برایت که مصدر فعل بود بهتون گفتم. اگر بعد از صامتی ما مصوت نرم داشته باشیم، مصوت های نرم همین الان بهتون گفتم، یا، یو، یه، درسته؟ پس توی این جایگاه هم اون صامت رو ما نرم در نظر میگیریم. الان میرسیم به قوانین تلفظ، با اونجا بهتون بیشتر توضیح میدم. تا اینجا متوجه شدید؟ مصوت ها رو ما به دو دسته نرم و سخت تقسیم بندی کردیم. گفتیم که 10 تا مصوت داریم، 5 تاش نرمه، 5 تاش سخت. صامت ها رو گفتم بهتون که یه تعدادیشون هم میتونن سخت باشن هم میتونن نرم باشن. درست شد؟ یه تعداد صامت داریم که همیشه نرمن و یه تعداد صامت هم داریم که همیشه سختن. صامت چه و شه دمدار صامت های همیشه نرم ما هستن و یک رتکایه، این رو هم داشته باشید. چه و شه دمدار، شه نرم اسمش روش بود دیگه، درسته؟ چه و شه همیشه نرم هستن. کدوم صامت های ما همیشه سخت هستن؟ څ همیشه سخته. ژ این هم همیشه سخته. و حرف شا اون شه بدون دم، این همیشه سخته. بعد از اینها حرف ای و ی اگر بیاد به وضوح تبدیل میشن به مصوت معادل خودشون. یعنی چی؟ یعنی اگر ای نرم بیاد ای سخت تلفظ میشه، اگر ی بیاد ا تلفظ میشه. مثلا فعل ژیت معنی زندگی کردن، ای نرم اومده بعد از ژ، پس ای سخت تلفظش میکنیم، ژیت. یا عدد 6 بهش میرسیم میخونیم شست، بعضیا به اشتباه شیست میگن، در صورتی که همچین چیزی ما نداریم.
ش حرف همیشه سخت هستش و ی بعد از خودش رو تبدیل به ا میکنه، بنابراین شست ما میگیم. شست. ببینید اینها رو بعدا شما میشنوید و ممکنه براتون سوال پیش بیاد که خسروی به ما گفت ما همونی که مینویسیم همونو میخونیم. خب این بحث نرمی و سختیه که اینجا داره اینا رو تغییرشون میده. عملا فرق خاصی نکرد، به معادل خودش تبدیل شد. درسته؟ دقت بکنید. پس یا مثلا حرف ц رو هم که گفتم یه مثال براش بهتون بگم، سیرک. سیرک. بچه‌های خود روس‌ها وقتی که به سنی میرسن که دیگه نوشتن رو میخوان شروع بکنن، واژه‌ای مثل سیرک رو اشتباه مینویسن. چرا؟ چون همیشه ای سخت شنیدن. اونا که متوجه میشن بحث نرم و سخت مخصوصا توی ای رو به وضوح متوجه میشن. پس سیرک رو از زمانی که به دنیا آمدن شنیدن، از 1 سالگی 1 سال و نیمی شروع کردن به گفتن، به نحوی گفتن که ای سخت بیان شده. شروع میکنن به نوشتن، حروف الفبا رو یاد میگیرن، میگن سیرک. خب پس با ای سخته مینویسن ولی اشتباهه، با ای نرمه. ببینید خودشون هم همچین مشکلاتی دارن. ما هم این مشکلات رو زیاد داریم. مثلا الان برامون خیلی ساده است که بگیم ساده با سین نوشته میشه، صابون با صاد نوشته میشه. درسته؟ نمیدونم ثالث با سه نقطه نوشته میشه. یه بچه اگر این واژه ها رو فقط شنیده باشه، زمانی که حروف الفبا رو میخونه نمیدونه کدومو باید با کدوم بنویسه. درسته؟ پس این مشکلات تو همه زبان ها وجود داره. اصلا پیچیده نیست و خیلی درگیرش نشید. پس تا اینجا بحث نرمی و سختی رو متوجه شدید چی شد؟ مصوت ها که تکلیفش روشن شد، صامت ها یه عده‌شون هم نرم تلفظ می شدن هم سخت. اگر بعدش علامت نرمی داشتیم یا اگر بعدش مصوت نرمی داشتیم اونها رو نرم تلفظ می کردیم. 6 تا از حروف هم که بهتون گفتم که شدن جزو دسته های همیشه نرم یا همیشه سخت. تا اینجای کار رو بذاریم کنار. بریم سراغ یه دسته‌بندی جذاب دیگه از حروف الفبا. صامت ها رو ما به 2 دسته زنگدار و بدون زنگ تقسیم بندی میکنیم. ای بابا این دیگه چیه باز؟ چی بی زنگه؟ چی زنگ داره؟ اون حروف الفبایی رو که ما وقتی تلفظ میکنیم تارهای صوتی ما به لرزش میفته بهش میگیم حروف زنگدار. مثل چی؟ مثل حرف ب، و، گ، د. اینها حروف زنگدار هستن. نگاه بکنید. باز هم مثل همون بحث قبلی که داشتیم، یه سری از این حروف معادل دارن، یه سریاشون نه فقط زنگ دارن یا بدون زنگ هستن. چه اتفاقی میفته؟ الان با هم میخونیم متوجه میشید. میبینید که حرف ب معادلش پ هستش. ما مثلا میگم توی زبان روسی واژه کلوب داریم، کلوب نوشته میشه ولی تلفظش سخته دیگه. شما بخوای بگی ناخودآگاه میگی کلوب. وقتی میخوای وایسی دیگه بعدش واژه دیگه‌ای وجود نداره، حرف دیگه‌ای وجود نداره. کلوب میخوای بگی آخرش پ تلفظ میشه. درسته؟ یا توی زبان روسی واژه‌ای مثلا میگم گلاز داریم به معنی چشم، یک دونه چشم میشه گلاز. وقتی که میخوایم تلفظ بکنیم و حرف آخر ما هستش این مقداری سخته بخوایم بگیم گلاز، میگیم گلاس. گلاس تلفظش راحت تر میشه. اینا چیزاییه که شما اگر بگید گلاز ممکنه توی بحث تدریس، توی بحث زبانی ازتون ایراد بگیرن، ولی توی صحبتتون با یه روز شما بگید گلاز اون متوجه میشه دارید چی میگید. یا بگید کلوب متوجه میشه، خودتون سختتون میشه که بخواید اینو تلفظ بکنید. پس قوانین آواشناسی، همون چیزی که اول جلسه بهتون گفتم، چیزایی هستش که شما با شنیدن باید درکشون بکنید. ما چون آدم عاقل هستیم، آدم بالغ هستیم و میتونیم آموزش بپذیریم، برای که این پروسه رو کوتاه‌تر بکنیم، آزمون و خطامون رو بیاریم پایین‌تر، یه سری قانون داریم با هم دیگه میخونیم که اینا رو درک بکنیم، متوجه بشیم که چی هستش، بعد بریم واژه‌ها رو بخونیم. دیدید این حروفو؟ معادلای همدیگه رو دیدید؟ و میتونه ف تلفظ بشه. تو زبان روسی زیاد داریم. ویسیو مثلا ما داریم.
خب ویسیو سخته بخوایم بگیم، سیو خیلی راحت تره، درسته؟ یا مثلا آخر واژه دروگ معنی دوست، دروگ نوشته میشه ولی گفتن اون گ اون در انتها یه مقداری سخته، ما میگیم دروگ. اوکی. پس همه این تغییرات در راستای ساده سازی بیان هستش. نگی که آقای خسروی شما گفتی تغییر نمیکنه اینا که همشون تغییر کردن. نه، شما تغییرش نده، همون چیزی که مینویسی بخون، هیچ کی بهت کاری نداره عزیزم. بریم جلوتر. راجع به همه اینا صحبت کردیم. الان شما میدونید حروف زنگدار کدومان، حروف بدون زنگ کدومان. وقتی میگیم معادل منظورمون چی هستش، همه اینا رو میدونید دیگه. الان هم راجع به مصوت ها هم راجع به صامت ها. میریم سراغ بحث زیبا و مهم اودرینیه. اودرینیه یعنی ضربه، همون استرس هستش که تو زبان انگلیسی داشتیم. توی زبان انگلیسی، حالا من زیاد در اون حد انگلیسیم خوب نیستش که بخوام راجع به تدریسش صحبت بکنم، ولی یه سری واژه ها داشتیم که اگر استرس واژه رو تغییر میدادیم، مثلا فعل تبدیل میشد به اسم، دیکته یکی بود، هیچ فرقی نداشت، ولی استرس کلمه رو که تغییر میدادی اون واژه تبدیل به اسم یا فعل میشد. درسته؟ اگر زبان انگلیسیتون از من بهتر باشه قطعا این رو میدونید و میدونید راجع به چه واژه‌هایی دارم صحبت میکنم. توی زبان روسی بحث اودرینی بسیار مهمه. این یکی دیگه مثل اون بحث نرمی و سختی نیستش، این یکی خیلی مهمه. چرا؟ ما توی زبان فارسی وقتی میخوایم شروع بکنیم به خوندن، اون زیر و زبرها رو میذاریم یا اون ا او اعراب رو میذاریم که بچه بتونه شروع بکنه به روخوانی کردن. درسته؟ وگرنه حروف الفبا رو کنار هم بچینیم هیچ صدایی نداریم. جلسه اولم بهتون گفتم ما تو زبان فارسی مصوت ها رو غیر از یه که اون صدای ای اگر بچسبه به جایی به ما میده، یا و که صدای او میده، ا او رو ما نداریم تو حروف الفبا ما. درسته؟ توی زبان روسی داریم اونها رو. منتهای مراتب تغییراتی توی اینها اتفاق میفته که با توجه به محل ضربه هستش. شما تغییراتی که الان بهتون میگم رو اگر یاد بگیرید، هر واژه‌ای رو که ببینید و محل ضربش رو بدونید کجاست، میتونید به درستی بیانش بکنید. فقط باید دقت بکنید علاوه بر درست خوندن و درست تغییر دادن حروف، باید محل ضربه رو هم رعایت بکنید. مثلا همین واژه اودرینیه، دقت میکنید اودرینیه، متوجه میشید روی ری که میرسم تأکید بیشتری دارم. اودرینیه، ضربه، اودرینیه. اوکی؟ حالا چه اتفاقی میفته برای حروف الفبا؟ الان یه سری واژه ها رو ما با هم دیگه میبینیم و راجع بهش صحبت میکنیم. شما احتمالاً واژه خراشو رو تا الان شنیدید، باهاش آشنا هستید، به معنی خوب هستش توی زبان روسی. دیکته‌شو دقت بکنید چجوری نوشته شده؟ خروشو نوشته شده، اما ما وقتی میخونیمش میگیم خراشو. ضربه روی اوی پایانی هستش. دقت کردید؟ قانونش اینجا برای ما چی مشخص شد؟ داره به ما میگه که اویی که ضربه نداشته باشد آ تلفظ میشود. آهش هم یه مقداری کوتاهه. خراشو. نمیگیم خاراشو، میگیم خراشو. اون او آخر رو متوجه تکیه کلمه میشید؟ تکرار کنید با من. خراشو. متوجه شدید؟ اون او آخر تکیه داره روش، ضربه روش وجود داره. یا واژه ایتا، دقت میکنید؟ ایتا محل ضربمون کجاست؟ آفرین، روی ا. مثل زبان فارسی بخشش بکنید اگه میخواین متوجه بشید اصلا چند بخشه. ما هر تعداد مصوت داشته باشیم تو کلمه همون تعداد بخش داریم دیگه. ایتا تو نوشته میشه
ضربه چون روی ای اول هست ایتا خونده میشه. تکرار کنید. ایتا ایتا. حالا ایتا و خراشو رو بذارید کنار هم، آخرش هم یه نقطه بذارید. اولین جمله زبان روسیتون رو یاد بگیرید. ایتا خراشو، ایتا خراشو. این خوبه. ایتا خراشو، این خوبه. درست شد؟ اولین جمله روسیتون رو یاد گرفتید. ایتا خراشو، این خوبه. ایتا ضمیر اشاره است، مشخصه دیگه، درسته؟ میگیم ایتا، حالا هر چی که دلت میخواد بذار بعدش. هیچ فعلی هم احتیاج نداره. بعد بگو روسی سخت. نه ایز داره، نه آر داره، هیچی نداره. فقط بگو ایتا، بعدش هر اسمی دلت میخواد بذار. اصلا اسم آدم بذار، اسم حیوان بذار، جسم بذار. به هر چی که خواستی راجع به اسمش صحبت بکنی، میگی که مثلا این میزه ایتا ستول، این کامپیوتره ایتا کامپیوتر. اوکی؟ پس به هر چیزی اشاره کردی و اسمش رو گفتی، یه جمله شما گفتی. اینو حتما تمرین بکن، توی دفترت بنویس. چند تا واژه رو ما با هم دیگه یاد بگیریم. دوم، دوم یعنی خانه. دوم، خانه. حالا بگو این خانه است. Молодец. Это дом. Это дом. این خانه است. Книга. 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 ما تو زبان روسی واژه‌های ابتدا به ساکن داریم. یکیشو دارید میبینید. Книга. ببین کنیگا، کینیگا، کنیگا، هیچ کدومش نیست. Книга. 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 بعد از خارج شدن صدای که باید بلافاصله نیگا رو بگی. Книга. Книга. تمرین کن. Книга. Книга. اوکی، متوجه شدی؟ کнига پس چی شد؟ کتاب. آنتون. گفتم میتونی اسم بذاری. آنتون. آنتون. ضربه رو دقت کن. آنتون. بیشتر بچه های ما واژه هایی که ضربه روی هجای اول هست رو درست میگن، ضربه روی هجاهای دیگه که میره اشتباه میگن. از همین آنتون تمرین کن. آنتون. آنتون. ایتا. آنتون. ایتا. آنتون. این آنتونه. ایتا. آنا. ایتا. آنا. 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 ضربه روی هجای اول هستش. دقت میکنید دو تا ان نوشته شده. آنا. تشدیده. حتما به همین شکل بیانش بکنید. جلوتر میخونیم. ما ضمایر شخصی رو که راجع بهش صحبت بکنیم، ما ضمیر شخصی آنا داریم، به اوی مؤنث اشاره میکنه، همون شیء انگلیسیه. آنا. اونا نوشته میشه، میبینید؟ اونا نوشته میشه و آنا خونده میشه. چرا؟ چون ضربه روی آ هستش. پس دوستانی که آنا رو آنا تلفظ میکنید، بدونید که دارید از ضمیر شخصی اوی مؤنث استفاده میکنید. درست تلفظ بکنید. گفتم تو زبان روسی هر چی که مینویسیم رو میخونیم. حالا اینکه چجوری میخونیم یه ذره تغییرش میدیم، دیگه سخت نگیرید دیگه، باید یاد بگیریم. آنا. پس تشدید داریم اینجا. لامپا. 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 به چراغ رومیزی، چراغ مطالعه، به اینها میگن لامپا. و اون آباژور کوچیکا، هر لامپی که، هر چراغی که روی میز قرار بگیره کوچیک باشه بهش میگن لامپا. خب یه سری واژه دیگه اینجا برای تمرینتون میذارم، یه دورم من میخونم براتون. خب با اینها تمرین بکنید. جمله های کوتاه به همین شکلی که بهتون گفتم، جمله است دیگه، از همین جلسه شروع کردیم. جمله های کوتاه کوتاه بنویسید، تمرین بکنید روی تلفظ، روی محل ضربه. ما فعلا از تغییرات آوایی که اتفاق میفته راجع به یک چیز صحبت کردیم، این که ضربه اگر روی حرف او نباشد تبدیل به حرف آ می شود. فعلا این رو تمرین بکنید. این واژه های جدیدی که در اختیارتون گذاشتم رو یاد بگیرید، باهاش جمله بنویسید، تمرین بکنید، تکرار بکنید، محل ضربه رو حتما پیدا بکنید روی اینها.
اوکی، اینا رو کار بکنید، آماده میشیم برای جلسه بعدی. میخونم براتون، دسته بندی کردم که راحت تر بتونید اینا رو تلفظ بکنید. تک هجایی ها توی یک دسته قرار گرفتن. اون وقتی تک هجاییه، ما علامت اودرینیه، اون خط کوچیکی که میبینید روی این حروف هست، علامت اودرینیه یا ضربه ماست دیگه. روی تک هجایی ها نمیذاریم چون یک هجا که بیشتر نیست. خب پس تکیه ما مشخصه. اون، دوم، تام، توت، تی، می، وی. تلفظش رو دقت بکنید. دوباره آرومتر میگم، شما تکرار کنید. اون، اون، این میشه هی. من گفتم از انگلیسی جایی که احتیاج داشته باشیم استفاده میکنیم. میشه او، اوی مذکر. توی فارسی فرق نمیکنه، او اوه، ولی توی انگلیسی ما هی داریم. اون میشه اوی مذکر یا هی. دوم، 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 خانه. تام، تام. ببینید از زبان بدنتون هم استفاده بکنید. تام، آنجا. توت، توت، یعنی اینجا. تی، تی، تو. می، می، ما. وی، وی، شما. اینها همه تک هجایی بودن. ایتا، ایتا، این بهتون گفتم. فوتا، فوتا، عکس. ماما، ماما. دقت میکنید اون آیی هم که ضربه روش نیست کوتاه میشه. ماما، ماما، ماما. پاپا، پاپا. به همون شکلی که ما توی فارسی مامان و بابا داریم، پدر و مادر داریم، توی روسی هم داریم. فعلا مامان و بابا رو داشته باشید تا برسیم به پدر و مادر. لامپا، لامپا، لامپا. دقت میکنید اولی آ بلند، آ دوم کوتاه. لامپا. آنا، آنا. الله، الله. دوتای آخر هر دوتاش اسم خاص بود، اسم خانم هست. حالا میریم روی این بخش، اینو دقت بکنید، ضربه روی هجای دوم هستش. لونا، لونا، لونا. تکرار کن. لونا یعنی ماه. ایوان، ایوان، ایوان. ای میبینید کوتاه تلفظ میشه. ایوان، ایوان. آنتون، آنتون. آنا، آنا. همین الان بهتون گفتم شی، ضمیر اوی مؤنث. وادا، وادا، وادا. ودا نوشته میشه ولی وادا خونده میشه، به معنی آ. خب تا اینجا کفایت میکنه. شما حالا با کمک اینها اگر بخواین جمله بنویسید، یه سری ضمیر اشاره هم داشتیم. تام دوم، آنجا خانه است. بازم یه جمله بدون فعل، راحت میتونید بنویسید. تام دوم، توت دوم. یا مثلا آنا تام، مثل فارسی خودمون. آنا تام، خانم آنا اونجاست. الله توت، خانم الله اینجاست. ایوان تام، آنتون توت. درست شد؟ وادا تام. دیگه چی داشتیم اینجا؟ فوتا توت. وادا تام، فوتا توت. لامپا تام، لونا تام. میتونید اینجوری بگید دیگه، درسته؟ فوتا اونجاست، عکس اونجاست، ماه اونجاست. حالا همچنین رو میخواستم بگم نگفتم، ولش کنید فعلا. فعلا با همین جمله ها. ایتا مثلا لامپا، ایتا پاپا، ایتا ماما. تمام جمله ها رو من بهتون گفتم، فقط خودتون بنویسید، اینا رو تمرین بکنید. اینا خودش جمله است، شروع شد. ببینید حرف زدن ما باید از الان شروع بشه.
می نویسید، با صدای بلند تکرار میکنید. با صدای بلند تکرار میکنید. تمام این واژه هایی که من الان براتون تلفظ کردم شما باید با صدای بلند تکرار بکنید. با صدای بلند تکرار بکنید. من اینو دارم بهتون میگم. از همین الان شروع بکنید و عادت بکنید که این زبان در دهان بچرخد. ما میخوایم از صفر به مکالمه برسیم. بسم الله. اولین جملات رو تقدیم حضورتون کردم. برید تمرین بکنید، آماده بشید برای جلسه بعد. موفق باشید.